پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و شیعیانش، برای اینکه لشکرش را شکست دهد، فریبش را باطل کند، پناهگاهشان را ویران کند و بینیشان را به خاک بمالد. بسم الله سریع الحساب. به اسم خداوندی که از هر سوپرکامپیوتری و از هر هوش مصنوعی محاسبه اش سریعتر و حساب کتاب همه مخلوقات عالم را دارد و حساب تمام افکار و اقوال و اعمال انسانها رو دارد و سریع محاسبه می کند. موضوع این جلسه شابلون‌های فهم اصل تکرار است. عرض کردیم در نظامسازی شابلون‌های فهم به عنوان قواعد پایه، به عنوان مدارهای ذهنی، به عنوان ماشین حساب ابزار کار یک نظامساز است. شابلون‌های فهم یک چارچوب نظری، یک چارچوب مفهومی، یک نظام قوارمند از مفاهیم مختلف و موضوعات مختلف رو به شما تحویل میده. ورودی رو از شما میگیره. اتفاقات جاری و روزانه‌ای که در جریان روزگار اتفاق میافتند، اخبار روزمره، اینها به عنوان ورودی خام اولیه به این دستگاه فکری، به این شابلون‌های فهم داده میشه و یک خروجی بروندادی به شما تحویل میده. یک تصمیم، یک انتخاب، یک اراده، یک گزینه‌ای که در ویترینتون، در جلوتون میتونید بگذارید و بقیه بیان انتخاب بکنند اون تصمیم رو. خیلی کار بزرگیه. نظامساز خیلی جاها یک تصمیم ساز است. به چه معنی؟ تصمیمی که او میسازد بعدها توسط هزاران شاید میلیون ها مدیر اتخاذ میشه، گرفته میشه، مبنای عمل قرار میگیره. مجدد مثال اتوبان تهران کرج رو میزنم. مهندسی که این اتوبان رو طراحی کرده و اون رو ساخته، تصمیمی رو گرفته و مسیری رو مشخص کرده که میلیاردها راننده خودرو بعد از اون همون تصمیم رو انتخاب میکنن و همون راهی که مهندس اولیه طراحی کرده و مسیری که مشخص کرده همون رو ادامه میدن. اگر یکی از این راننده ها تصمیم بگیره شاخ بشه، تصمیم بگیره که مخالفت کنه، تصمیم بگیره که بگه من خودم مسیر خودم رو میخوام برم، مثلا بره 100 متر اون برتر، خب حادثه آفرین میشه و حتی ممکنه جونش رو بر سر این انتخابش بگذاره. پس تصمیماتی که یک نظامساز انقلابی میگیرد بعدها به تکرار، به تعدد توسط افراد دیگری، توسط مدیران در سطوح مختلف گرفته میشه و اثر فوق‌العاده زیادی در نظم اجتماع، نظم جامعه و اتفاقات جامعه میگذاره. به همین دلیل هستش که شغل نظامسازی و کار نظامسازی بسیار بسیار حساس و مهمه و یک نظامساز علاوه بر تصمیمات خودش حتی باید جوابگوی تصمیمات هزاران شاید میلیاردها نفری باشه که بعد از او اون تصمیم رو میگیرند و اون انتخاب رو میکنند و باید روز قیامت به همه اونها جوابگو باشه. پس از همون ابتدا باید به دقت به کاری که انجام میده توجه داشته باشه و تصمیمات صحیح و درستی که خداوند مد نظرش هست و در هندسه الهی و نقشه خدا و هندسه الهی ثبت شده اون رو مبنای فکر و قول و عملش قرار بده و انجام بده. خب شابلون‌های فهم متعددی رو بررسی کردیم. یکی از اونها شابلون فهم چرخه هاست. مثلا چرخه طبیعت 4 فصل: بهار، تابستان، پاییز، زمستان، دوباره بهار، تابستان، پاییز، زمستان، دوباره و دوباره و دوباره. 24 ساعت شبانه روز: صبح، ظهر، شب، دوباره، صبح، ظهر، شب، دوباره، دوباره، دوباره. چرخه اکوسیستم آب و هوایی، چرخه آب باران و هزاران چرخه‌ای که در عالم خلق میتونیم مثالش رو بزنیم. فهم قاعده چرخه ها یک ذهنیت
سیستممندی رو لازم داره و یک مدعی نظامسازی انقلاب اسلامی حتما باید به آیت چرخه ها توجه ویژه داشته باشه. خیلی از نظامات عالم جل مبتنی بر آیت‌های نظامات عالم خلق تدوین و تبیین می شود. یک نظامساز مثل مردم عادی و عوام فکر نمی‌کنه. ذهنش نظاممنده. فهمش از پدیده‌های عالم چند بعدی و چند لایه است. مثلا در خصوص همین چرخه ها اول به آیت اون توجه میکنه. خب آیت چرخه ها چیه؟ بهار، تابستان، پاییز، زمستان. آیت این هستش که زندگی یک انسان 4 مرحله داره. مرحله بهار، مرحله تابستان، مرحله پاییز و مرحله زمستان. حالا میتونید روی سن و سال اون رو دسته‌بندی بکنید. میتونید در 24 ساعت اون رو در احوالات روزمره بررسی بکنید و چند لایه مختلف. یک آیتی که همیشه نظامساز با اون مواجه هستش، آمادگی برای روز قیامت و روز پاسخدهی است. روزی که بعد از زمستان عمر و بعد از پایان اعمال و پایان امتحان دنیا باید در محضر الهی حاضر باشیم و حساب کتاب اعمالمون و افکارمون و اقوالمون، حرفهامون، اینها رو انجام بدیم. این آیت چرخه هاست. یه آیت دیگه میتونه این باشه: سیر خلقت انسان و اتفاقاتی که در ابتدای خلقت انسان افتاد تا به امروز و آینده، اتفاقاتی که قراره بیفته. مثلا 7000 سال پیش وقتی که خلقت انسان کامل شد و خداوند سنگ تمام گذاشت برای انسان، همه موجودات و مخلوقات دیگر رو مکلف کرد و ملزم کرد و مجبور کرد که به انسان، به اشرف مخلوقاتش، به انسان مؤمن در حد حضرت آدم سجده کنند. به عنوان بهار هستی انسان قلمداد می شود. به مرور تابستان، اتفاقات و بعد ماجرای طغیان ابلیس و باقی ماجرا که معرف حضورتون هست، ماجرای هبوط انسان، به همین نسبت میایم جلو. 124,000 نبی از سوی خداوند تک تک و جز جز و کلمات حقیقت و باطل رو مشخص میکنند و دوره پاییز و زمستان و موعدی بسیار سرد و وحشتناک که قرار هست ما مجدد به محضر الهی برگردیم، این چرخه کامل بشه، حساب کتاب اعمالمون رو به عنوان نوع بشر خدمتشون و محضرشون ارائه بدیم. این به عنوان یک آیت از چرخه هاست که یک انسان آیت بین، یک انسان مؤمن انقلابی، یک نظام ساز که ذهن نظاممندی داره، وقتی پدیده های عالم خلق رو میبینه باید به این نکته ها، به این ریزکاری ها، به این نخ تسبیح در مفاهیم، به اینها توجه کنه، اینها رو استخراج کنه و ازشون بهره‌مند بشه. خب یه بخش دیگر از استفاده‌ای که ما از چرخه ها میکنیم مبحث اصل تکرار هستش، اصل ضرب کردن. یعنی چی؟ 1 به علاوه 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 1 میشه 10. 10 بار ما عدد 1 رو یکی یکی با هم جمع کردیم تا شد 10. یه راه دیگهش این هستش که بگیم 1 ضرب در 10 مساوی 10. مفهوم ضرب کردن از اصل تکرار میاد. اگر این مفهوم رو شما بهش مسلط بشید و مشرف بشید، قدرت ذهنی شما تصاعدی افزایش پیدا میکنه. ذهن یک نظام ساز اسیر حجم ها نیست. ذهنش اینجوری کار میکنه: یک مورد رو خوب میشناسه، دقیق میشه، بهش مشرف میشه و بعد به تعدادی که لازم هست ضرب میکنه و تولید میکنه و ارائه میده. اصلا اسیر حجم ها نمیشه و فریب اون رو نمیخوره. مثال میزنم براتون. مثلا صنعت خودروسازی شرکت ایران خودرو
5 دقیقه یک خودرو تولید می شود. 5 دقیقه یک خودرو، دوباره 5 دقیقه یک خودرو، دوباره 5 دقیقه یک خودرو. یه بار میشه اینجوری بررسی کردش و اینجوری فهم کرد. یه بار میتونید بگید نه، 1 ساعت 12 تا 5 دقیقه 12 تا خودرو تولید میشه. 1 ساعت 12 خودرو، 1 ساعت 12 خودرو، 1 ساعت 12 خودرو. یه بار میشه اینجوری فهم کردش، یک مقدار موسع‌تر. یه بار میشه 24 ساعته حساب کردش. مثلا یک روز 200 خودرو، یک روز 200 خودرو، یک روز 200 خودرو. ذهن موسع‌تر شد. یه بار میتونید ماهانه این رو حساب کنید، یک بار سالانه این رو حساب کنید. مثلا شرکت ایران خودرو ظرفیت تولید 800,000 خودرو در سال رو داره. خب به ظاهر شما میشنوید میگید 800,000 خودرو، خیلی حجم زیادی. اما یک نظامساز اینجوری فکر نمیکنه. یک نظامساز میاد ریز میشه روی یک خودرو، نظامات یک خودرو رو خوب میفهمه. 4 تا چرخ داره، شاسی داره، شیشه‌هاش به این نسبت، فرمون، صندلی‌ها، بدنه، موتور، اجزای داخلیش به این نسبته و حالا این رو ضرب در 800,000 میکنه. حالا اگر 3 تا شرکت خودروساز باشه، مثلا پارس خودرو، شرکت بهمن، اینها رو اضافه بکنیم میشه سالی 2,400,000 خودرو. حجمها همینطور افزایش پیدا میکنه. حالا اگر تولید کنندگان جهانی، تویوتا، تولید کنندگان چینی، اروپایی، اینها رو هم اضافه بکنید مثلا میشه سالی 100 میلیون خودرو. ذهن یک نظامساز نمیاد 1 به علاوه 1 به علاوه 1 اینطوری به فهم موضوعات رو. میاد یک موضوع رو، یک خودرو رو، کلیاتش رو که همه خودروهای امروزی در 90% مشابه یکدیگرند. در ظاهر و برخی جزئیات با هم تفاوت دارند که یک نظامساز به اون جزئیات زیاد وارد نمیشه. باید به کل مشرف بشه. پس قدرتی که ابزار تکرار و ابزار ضرب کردن به ذهن یک نظامساز میده، اون رو قادر میکنه که حجمها رو به چنگ ذهنش در بیاره، مسلط بشه، تسخیرشون کنه، مشرف بشه به مسئله حجمها. حالا در عالم خلق یه مثال دیگه میزنم. همین مثال رو ببرید در حوزه مسکن. نظامساز اگر یک مسکن رو به درستی فهم بکنه، اصول فونداسیون، اصول مثلا ساز فلزی یا سازه بتونی، اصول کلی بنایی، مسائل ساختمانی و اینها رو خوب بدونه و چرخه ساخت مسکن رو بهش مشرف بشه، مسلط بشه، یک مسکن رو، حالا مثلا مسکن‌های یک روستا 1000 تا، مسکن‌های یک شهر 10,000 تا، مسکن‌های یک استان 100,000 تا، مسکن‌های یک کشور مثلا 10 میلیون تا، مسکن کل جهان مثلا 1 میلیارد. این حجم‌ها دیگه فریبش نمیده، گول نمیخوره و به چنگ ذهنش در میاد، میتونه به اون حوزه‌ها ورود بکنه و تصمیم سازی بکنه. اصل تکرار، اصل ضرب کردن یکی از ابزارهای پرقدرت یک ذهن یک نظام سازه. در همه تولیدات کارخانجات به همین نسبت. یه ماشین پرس شما وقتی میذارید ورق به داخلش میره و یک قطعه تولید میکنه. در شبانه روز، در سال، در طول دوره عمر اون دستگاه پرس ممکنه که میلیون ها از اون قطعه تولید بشه. این چرخه تکرار و این ضرب دیگه موضوع حجم هستش، موضوع تعداد هستش. این چرخه کامل شده و فهم این خط تولید، فهم این فرایند به فهم تعداد و تکرار انجام این چرخه بستگی داره. حوزه سایبر هم به همین نسبت. دستور if then یکی از دستورهای الگوریتم هستش که در چرخه‌های تصمیم و چرخه‌هایی که در برنامه نویسی از اون استفاده میشه، تصمیم بسیار مهمی هستش. ممکنه هزاران بار، 10,000 بار، 100,000 بار این دستور شرطی قرار داده بشه و تا وقتی که اون شرط وجود داره اون چرخه تکرار میشه. تو عالم جعل هم به همین نسبت
یه مقدار پیچیده هستش، فعلا ورود نمی‌کنم. حالا این به چه درد ما میخوره؟ به چه درد یک نظام ساز میخوره؟ اولش این که خوب میفهمش. وقتی به اصل تکرار، اصل ضرب مسلط شد، از این ابزار استفاده کرد، موضوعی که قراره راجبش تصمیم سازی بکنه رو خوب میفهمه. این یکیش. موضوع دوم اینه، این روند رو شما برعکس کنید. یعنی چی؟ یعنی که مثلا به شما میگن چرخ‌های یک خودرو رینگ و لاستیکش رو شما طراحی کنید. یکی از رینگ و لاستیک‌های خودرو رو طراحی میکنید. وقت میگذارید، 1 سال روش وقت میگذارید، تمام جزئیات رو در اون لحاظ میکنید، فرایند تولید اون رو لحاظ میکنید، جنس، آلیاژ، مواد، تمام جزئیات و ریزه‌کاری ها تا سطح پست دکترا در رشته مهندسی مکانیک، مهندسی متالورژی، در رشته های عالم خلق اون رو جلو میرید، یک رینگ تراز میسازید. حالا برای 100 میلیون خودرویی که در جهان داره تولید میشه، این رینگ رو ضرب در 4 میکنید، میشه 400 میلیون. لازم نیست تک تک 400 میلیون رینگ و لاستیکی که لازم هست رو مجدد طراحی بکنید و براش وقت بگذارید. یک خودرو، یک رینگ و لاستیک رو خوب مسلط میشید بهش، مشرف میشید، میسازید و حالا اون رو ضرب میکنید در تعداد خودروهایی که این وسیله رو لازم دارند. یه متولی بحث مسکن و نظام مسکن یک بار یک مسکن تراز رو با دقت در جزئیات تعریف میکنه، اجزا و عناصر اون رو تعریف میکنه، کلیات اون رو مشخص میکنه و حالا به تعداد مسکنی که مورد نیاز هستش در شهر، در روستا، در کشور، در جهان ضرب میکنه. به همین راحتی. نظامساز فرصت این که تک تک خانه‌های یک شهر رو، تک تک موضوعات مرتبط رو الا ماشاءالله بره و ریز بررسی بکنه جدا جدا و یک به یک، اصلا این فرصت ها رو نداره. یک موضوع رو، یک محور رو، یک پروژه رو دقیق و کامل انجام میده، مسلط میشه بهش، مشرف میشه و اون رو ضرب میکنه در تعداد مواردی که مورد نیاز هستش. مثالایی که گفتیم در عالم خلق بود و اینها آیت ما هستند. اینها قالب‌های ذهنی ما رو میسازند و ما از این ابزار استفاده میکنیم برای نظامات عالم جعل. مهمترین هسته در عالم جعل چی هستش؟ نظام خانواده. ما وقتی یک خانواده تراز، سبک زندگی تراز، دین تراز، که همه مؤلفه های اون در سطح ایدئال، استاندارد، کامل و مکفی تعریف شده باشد، وقتی به این دسترسی پیدا کردیم، به انسان تراز دسترسی پیدا کردیم، به تعریف ما از انسان دسترسی پیدا کردیم، حالا یک نظامساز کافیه که این تعریف رو ضرب در تعداد انسانهای روی کره زمین بکنه و این هدف گذاری و این تصمیم سازی رو برای همه انسانهای روی زمین بخواد. حالا اینکه اونها قبول میکنن، قبول نمیکنن، انجام میدهن، انجام نمیدهن، اون فرع مسئله است. اینکه ما به این مدل برسیم، به این اسوه حسنه برسیم، این رو به عنوان شاخص بپذیریم و به جهانیان بقبولانیم، قدم بزرگ یک نظامساز هستش. کار بزرگ یک نظامساز اینه. نظام سلامت و طب اسلامی یا طب طبیعی، نظام مثلا نهاد مسجد و فعالیت هایی که در اون باید صورت بگیرد، نظام قومیت ها و نظام هدایت نیروهای درون هر قوم، نظام حاکمیت‌های سطح خرد، حاکمیت‌های سطح تاکتیکی، شرکت‌های تراز، سازمان‌ها، وزارتخونه‌ها، مجلس‌های شورای تراز، همه اینها مسائل امروز عالم جعل و معضلات و مشکلات بشری هستند. یک نظامساز نمیتونه تک تک کشورهای جهان برود و برای اونها مجلس تصویب بکند، نظام حکمرانی تصویب بکند. نه، یک مدل ایدئال، یک نظام تراز رو میسازد
کاربرد اون رو و کارکرد اون رو به جهانیان نشان میدهد و اون وقت خود سایر کشورها استقبال میکنند و مشتری میشن و قبول میکنند این نظام رو و میرن در کشور خودشون تکرار میکنند. مرحله تکرار کردن خیلی ساده تر هستش از مرحله ایجاد کردن اولیه. جلسه‌ای که اهمیت اول بودن رو ذکر کردم حتما یک بار دیگه مرور بکنید. اونجا ذکر شد کسانی که اولین بار یک ریل گذاری رو انجام میدن، یک وسیله‌ای رو میسازن، یک حقیقتی رو کشف میکنند، اینها به عنوان پرچمدار و جلودار و تصمیم ساز بقیه مردم جهان ایفای نقش کردند و بقیه مردم به نوعی تبعیت میکنن از حرکت اونها و تصمیم اونها و انتخاب اونها و این هدف رو انتخاب میکنند. همه اینها برمیگرده به اینکه شما ذهنتون مجهز باشه به اصل تکرار. به هر حوزه‌ای که قصد شناخت اون رو دارید اجزایش رو تجزیه کنید، موارد مشابه رو در یک دسته‌بندی قرار بدید، تعدادش رو بشمارید، اون میشه تکرار اون موضوع، اون مخلوق، اون چیز، اون شی و اینطوری به چنگ ذهنتون میاد. اولا خوب میفهمیدش و بعد اگر قرار باشه یک پروژه‌ای رو خودتون انجام بدید این حرکت معکوس میشه. یک بار یک مدل تراز، یک حقیقت، یک موجود تراز، آن چیز که خداوند مقدر کرده است اون رو میسازید و به تعداد مکفی دیگه از اون کپی پیست میکنید، ضرب میکنید و ازش استفاده میکنید. تمدن امروز ما پر است از اصل تکرار. تکرار در کشتی‌های بزرگ، تکرار در انواع هواپیماها، تکرار در مزارع و تولیدات کشاورزی، تکرار در انواع وسایط نقلیه، تکرار در شهرها و الی ماشاءالله تکرار. شما وقتی فاکتور گیری میکنید و نمونه اولیه رو استخراج میکنید که حرکت معکوس ضرب کردن هستش، به راحتی به چنگ ذهنتون میاد و دیگه گم نمیشید، خودتون رو الینه شده و بیگانه حس نمیکنید. نظام عالم خلق به چنگ ذهنتون میاد، به همین نسبت نظام عالم جل میتونید اثرگذاری داشته باشید و پروژه هایی که بهتون محول میشه رو به درستی و کامل انجام بدید انشاءالله. نظام سازی با این شابلون فهم قدرت بسیار بزرگی به دست میاره. موضوعات عالم از پیچیدگی در میاد، به چنگ ذهن در میاد، به تسخیر فکر انسان ها در میاد. حالا اینکه ما چقدر از عهده شکرش برمیایم مسئله دیگه است. ولی اگر یک قیاس کوچیک انجام بدید، انسانی که مجهز به این قدرت هستش با کاری که ابلیس انجام داد در ابتدای خلقت، خب اون احمق روی حرف خدا حرف زد، طغیان کرد و کبر و طمع و حسد نگذاشت که حقیقت رو بفهمه و بعد از اینم که حقیقت رو فهمید به اون گردن ننهاد، رم کردش و دشمن مبین انسان شد، دشمن خدا شد. و حالا وقت داره تا روز یوم وقت معلوم، وقت داره که خباثت‌های خودش رو انجام بده، شرارت‌های خودش رو انجام بده. مسئله من این نیست، مسئله من اینه شیطان، ابلیس با 6000 سال عبادتی که کرد به این قدرت فکری و ذهنی نرسیده بود که نباید روی حرف خالق خودش حرف بزنه. خدایی که سریع الحساب هستش، خدایی که در همه صفات و همه موضوعات اوله و هیچ کس به میلیاردم اون هم نمیرسه، جای گردن کشی نداره. هر چی که گفت باید فقط سمعا و طاعتا، اطاعت کرد، شنیدیم و عمل کردیم، همینو بس. ابلیس با اون همه سنی که داشت و حالا 7000 سال هم اگر بگیریم از ابتدای خلقت آدم علیه السلام تا به امروز، حدود 13000 سال کم کم سن داره، هنوز نفهمیده این رو. اما یک انسان، یک شهید
شهید حججی 26 سال، شهید عجمیان 27 سال، شهید همت 28 سال، شهید باقری 26 سال. اینها توی همین حدود سنی به اون معرفت کلان دنیوی که لازم بوده رسیدند و لیاقت درجه شهادت رو پیدا کردند. ببینید چقدر اختلاف هستش بین انسان و ابلیس، بین نوع انسان و قدرت ذهنی انسان و قدرت ذهنی ابلیس و کلا شیاطین. اصلا خودتون رو وقتی که اسم ابلیس میاد اصلا خودتون رو نبازید. خیلی موجوده از لحاظ فکری از نوع انسان خیلی خیلی ضعیفتر و کوچیکتره. مگه الکیه بار امانتی که کوه‌ها اگر بهشون نازل میشد منفجر میشدن، این بار امانت رو انسان به دوش کشید. انسان چه قدرتی داره که میتونه این بار امانت رو به دوش بکشه؟ یکیش قدرت فکری بسیار بالایی است که دارد و یکی از این ابزارهای فکری و قدرت فکری قدرت فهم ضرب و تقسیم و فاکتور گرفتن و جمع کردن و این موارد هستش و اصل تکرار هستش. پس نظامساز اول از همه باید خودش رو بشناسد، مقام و جایگاه خودش رو در خلقت بشناسد، ابزارها و قدرتی که خداوند به نوع او اعطا کرده اون رو بشناسد و از این شابلون‌های فهم و از این اصول پایه فکر کردن به خوبی استفاده کند. خداوندا خیلی از نعماتت رو نمیشناسیم و به تبع شکر اونها رو به جا نمیاریم. خودت به عظمتت ما رو ببخش. در امان خدا.